درود رفقا، قرار نیست غذای عجیب غریبی درست کنیم، فقط یه ترکیب دقیق خوشتم که ارزش وقت گذاشتن داره. نصف سینه مرغ که تقریبا 280 گرم میشه، همراه با 1 عدد پیاز، 1 عدد برگ بو، مقداری نمک و زردچوبه، 3 لیوان آب جوش بهش اضافه میکنم. زمان میدم تا سینه مرغ بپزه. 2 عدد سیب زمینی رو به صورت نگینی ریز خورد میکنم. سیب زمینی این غذا رو باید سرخ کنیم. من برای اینکه از روغن کمتری استفاده بشه گذاشتم داخل ایرفرایر. چند اسپره روغن میزنم با دمای 180 به مدت 31 دقیقه. یک عدد پیاز رو به صورت اسلایسی خورد میکنم. این غذا برای 5 نفر در نظر گرفته شده. شما بر اساس تعداد نفرات مواد رو کم یا زیاد کنید. من اندازه ها رو هم در طول ویدیو میگم، هم داخل دیسکریپشن نوشتم. داخل تابه مقدار خیلی کم روغن میریزم. بعد از داغ شدن پیاز ریز شده رو بهش اضافه میکنم، هم میزنم. زمان میدم تا پیاز سرخ بشه. حالا توی این فاصله تا پیاز سرخ میشه میریم سراغ سبزی. ما نیاز به سبزی کوکو داریم که من از 2 دسته برگ سیر، 2 دسته تره، 2 دسته جعفری، 1 دسته نعنا و 2 دسته گشنیز استفاده کردم. خورد شده این سبزی باید 8 قاشق غذاخوری بشه. اگه برگ سیر تازه در دسترس نداشتین از 4 حبه سیر استفاده کنید. بعد از اینکه پیاز سرخ شد مقداری نمک و زردچوبه میزنم، هم میزنم و میذارم ادویه ها تف بخورن. بعد از تف خوردن حرارت رو خاموش میکنم و میذارم تا پیاز خنک بشه. سینه مرغ بعد از اینکه پخته شد باید ریش ریش بکنی که به هر روشی که راحت هستید این کار رو انجام بدید. من با استفاده از همزن برقی این کار رو انجام دادم. 5 عدد تخم مرغ داخل یه ظرف میشکنم، هم میزنم تا از لختگی در بیاد. ببینید تو مرحله اول 5 عدد من استفاده کردم. در مرحله بعد اگر دیدم که نیاز بود 2 عدد تخم مرغ دیگه باید به مواد اضافه کنیم. بعد از اینکه سیب زمینی سرخ شد بذارید خنک بشه، به سینه مرغ اضافه کنید و سبزی خورد شده، پیاز داغ، 5 قاشق غذاخوری زرشک، ادویه هم شامل نمک، زردچوبه، پودر تخم گشنیز، فلفل سیاه، دارچین و مقداری بیکینگ پودر. تخم مرغ هم بهش اضافه میکنم، هم میزنم تا همه مواد با همدیگه مخلوط بشن. من بعد از اینکه هم زدم دیدم تخم مرغش کمه، دوباره 2 عدد تخم مرغ دیگه بهش اضافه کردم. هم میزنم تا همه مواد با هم دیگه مخلوط و یک دست بشن. واقعا یه ترکیب عالی و فوق العاده خوشمزه. جای تک تک شما دوستان عزیز خالی. داخل تابه مقداری کره ریختم که شما از هر نوع روغنی که دوست داشتین میتونین استفاده کنید. بعد از داغ شدن مواد رو میریزم داخل تابه، سطحش رو صاف میکنم. زمان میدم تا 1 سمت کوکو سرخ بشه. اگر از غذای تکراری خسته شدین بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این کوکو رو درست کنید. مطمئنم هر کی بخوره عاشقش میشه. بعد از اینکه کوکوی سمتش سرخ شد دوباره با قاشق یه چک بکنید که دیدی سطحش کمی سفته، برگردونید و بذارید سمت دیگه‌ش هم سرخ بشه. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم شما هم درست کنید و طعمش لذت ببرید. اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. حضورتون در کنار من باعث دلگرمیه. امیدوارم درست کنید و در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون و خوبیهاتون باشید. تا درودی دیگر، بدرود.